فکر کن 20 تا غرفه دستشویی بود، همه صف دستشویی خارجی ها چقدر رعایت میکردن. کثافت ها انگار تربیت شده بودن واسه صف دستشویی. همه واسطاده بودن، یهو از یکی از این غرفه ها یه صدا اومد، همشون لبخند، لپا گل انداخت. گفتم خدای من اینا چقدر خوشن. بعد گفتم اینا خبر ندارن سرویس بهداشتی عمومی ایران ویز چیه؟ سمفونی سازهای بادیه. من جایی بودم نمیگم کجا بود، اینا نمیدونم چجوری رو نوت میزدن. یعنی شما ببین اپسیلونی اگه فالش بود، هر کسی هم تو نوت خودش میره. اصلا موزارتو با هم اجرا کردن یه جا، با از اون در اومد یکیشون یه دونه رعد و برقی زد زمین ترک خورد. من علی بودیم ترسیدیم، قشنگ ترک رد شد اومدیم بیرون، میرفت کل کره زمین 2 نیم بشد.